مغلطه نکن چشت به 4 تا ریش سفید افتاده. آقای خودباخته فرنگی، آقای قلب زده، همسر بنده از روی احساسات، از روی عشق علاقه‌ای که به من داشته میخواسته منو خوشحال کنه، میخواسته من روحیه من بهتر بشه، یه ناقص عقلی کرده. من از ایشون توقع نداشتم. ایشون که میگه من چه میدونم پای 1 یورو 4 دارم، کوپنهاگن فلان 20 سال اینا بودم، ارواح عمش. آقا نقو دیگه. ساکت باش، من دارم صحبت میکنم. شوهر عمه من اینجا نشسته. من معذرت میخوام. آقا چیکار به عمش داری؟ نه من عزیز من شما جنگ و جدل دارین، چرا پای زن من این وسط میکشین؟ این یه چیزی اصطلاح من که نمیخواستم بی حرمتی کنم. عجب بساطی گیر افتادیم آقا جان من از ایشون توقع نداشتم. ایشون چرا باید همچین کاری بکنه؟ بیاد وسط مجلس گردونی بکنه. آقای نقی معمولی به قول انگلیسی ها what to do what not to do، چیکار میکنی چیکار نمیکنی؟ مردم کاربار دارن، من بار دارم میخوام برم، آشتی میکنی نمیکنی؟ بگو دیگه. آقا برای من تو دو مودو دودو فلان اینا راه نندازه. من آشتی نمیکنم آقا جان. من آشتی نمیکنم. اجازه بدید. بلند شو دیگه ببوسی. دست چک دمروته. چی کنم چی میخوام؟ میخوام از آقای فشنشی پول قرض بگیرم، میخوام تو ضامن شی. من برای چیزا رو میشم. برای که من ضامن تو شدم میخوام من با تو آشتی نکنم.